از کنترل کم نظیر تا پاس گل، مقصد بعدی زیدان معلوم شد. وارث میسی چه زمان برمیگردد؟ دلیل جدایی گریزمان از بارسا گل نزن مثل تیمو ورنر. سلام به کانال همگام با ورزش، خوش آمدید. در جریان دیدار شب گذشته لهستان انگلیس، روبرت لواندوفسکی در یک صحنه به شکل فوق‌العاده توپ را کنترل کرد. زینتین زیدان قصد دارد در سال 2022 هدایت تیم ملی فرانسه را بر عهده گیرد. آنسو فاتی ستاره 18 ساله باشگاه بارسا به دلیل مصدومیت تا کنون منتظر برگشت به میادین است. رئیس باشگاه بارسا تاکید کرد که سبک بازی گریزمان متناسب با باشگاه نبود و به همین خاطر این بازیکن به اتلتیکو مادرید بازگشت. تیمو ورنر یک بار دیگر گل نزن بودنش را ثابت کرد. لهستان شب گذشته در چارچوب رقابت‌های مقدماتی جام جهانی 2022 قطر میزبان انگلیس بود. در حالی که مسابقه تا لحظات پایانی با تگل هریکن به سود سه شیرها در جریان بود، لهستان موفق شد در دقیقه 92 توسط دامیان شیماینسکی گل تساوی را به ثمر برساند تا یک امتیاز ارزشمند به دست آورده باشد. اما در جریان دیدار دیشب رابرت لواندوفسکی یک بار دیگر مهارت فوق‌العاده خود را به نمایش گذاشت. جایی که در دقایق پایانی مسابقه یک کنترل توپ چشم نواز را از خود به نمایش گذاشت که این موضوع تحسین هواداران حاضر در استادیوم را هم در پی داشت. اما این کنترل توپ فوق‌العاده رابرت لواندوفسکی پایان کار ستاره لهستانی در مسابقه شب گذشته کشورش مقابل انگلیس نبود، چرا که در وقت‌های اضافه برای شیماینسکی یک پاس گل تماشایی نیز ارسال کرد تا رویای لهستان برای رسیدن به جام جهانی همچنان زنده باقی مانده باشد. دیدار بین دو تیم لهستان و انگلیس در حال با تساوی 1-1 به پایان رسید که شاهد یک بازی پربرخورد بودیم. همچنین رقم خوردن یک اتفاق درست قبل از پایان بازی نگاه‌ها را به خود جلب کرد. ماجرا از این قرار بود که تیم ملی لهستان صاحب یک ضربه آزاد شد و کایل واکر بابت اعلام خطا به داور مسابقه معترض شد. در این بین کیمیل گلیک مدافع لهستان دست به اقدام عجیب زد و به شکل غیرمنتظره زیر گلوی واکر را نشانه گرفت. انتظار می‌رفت بعد از این اتفاق کایل واکر عکس‌العمل تند از خود نشان دهد، اما چنین اتفاق رخ نداد و مدافع انگلیس خیلی به این موضوع واکنش نشان داد. انگلیس موضوع را به داوران بازی گزارش داده است و فیفا در این باره تصمیم گیری خواهد کرد. این حادثه همچنین با واکنش سرمربی تیم ملی انگلیس مواجه شد و گرت ساوتگیت بعد از پایان بازی گفت: گزارش ارائه شده است و ما باید کم بیشتر درباره آنچه که اتفاق افتاده است مطلع شویم. در حال حاضر ما هنوز در جمع آوری شواهد هستیم، بنابراین هیچ فایده ای ندارد که من بیشتر حرف بزنم. گرت ساوتگیت در نشانه اعتراض به نجات پرستی پیش از شروع بازی مقابل لهستان زانو زد که با واکنش منفی هواداران رقیب مواجه شد. رابرت لواندوفسکی ستاره تیم ملی لهستان که از این اتفاق ناراحت بود، در زمانی که دوربین ها روی زوم کرده بودند به لوگوی احترام روی شانه خود اشاره کرد تا نشان بدهد که شخصیت قابل احترام را دارد. ساوتگیت در مصاحبه درباره اهمیت مقابله با نجات پرستی در فوتبال گفته بود: هرگز این اعتقاد را نداشتم که تنها وظیفه‌ام فوتبال بازی کردن است. میدانم که صدای ما وزن مخصوص دارد، چرا که میدانم در چه جایگاهی قرار گرفتم. درون خانه وظیفه هم سرگرم کردن بچه هاست، اما در جایگاه عمومی سرمربی تیم ملی فوتبال انگلیس است. مسئولیت را دارم تا با استفاده از صدایم بتوانم جامعه را گسترده تر کنم. وظیفه ما این است که به همراه بازیکنان روی مفاهیم نظیر ناعدالتی نژادی و برابری کار کنیم و از قدرت صداهایمان استفاده کنیم تا آگاهی عمومی را افزایش بدهیم. انگلیس در مقابل لهستان با تساوی 1-1 رضایت داد و متوقف شد. گل هریکن توسط جیمانسکی پاسخ داده شد. انگلیس در فاصله 5 بازی به پایان با 4 امتیاز اختلاف نسبت به تیم دوم جایگاهش را به عنوان صدرنشین گروه تثبیت کرده است. دومین دوره حضور زیدان در رئال مادرید مانند دوره اول موفق نبود و او در تابستان امسال استعفا داده و از این باشگاه جدا شد. زنیدین زیدان در پایان فصل گذشته رئال مادرید را بعد از کسب یک عنوان قهرمانی لالیگا در دومین حضور در این باشگاه ترک کرد و حالا هر از چند گاه شایعات درباره آینده او منتشر می شود. به نظر می رسد سرمربی موفق و فرانسوی پیشنهادات از سراسر جهان دریافت کرده و مورد توجه تیم های بسیار قرار گرفته است. اما نشریه فرانسوی لافیگارو مدعی شد زیزو فعلا قصد ندارد در رده باشگاهی مشغول به کار شود و حداقل تا یک سال دیگر هدایت هیچ تیم را بر عهده نخواهد گرفت. طبق ادعای این نشریه، زینتین زیدان مایل است تا بعد از جام جهانی سال آینده در قطر منتظر بماند و بعد از او روی نیمکت تیم ملی فرانسه حضور یابد. به نظر میرسد ماموریت دیدیه دشان بعد از جام جهانی 2022 در تیم ملی فرانسه پایان خواهد یافت و فدراسیون فوتبال این کشور نیز تمایل به تمدید قرارداد او نشان نداده است. از طرف نتایج فوق العاده زیدان در رئال مادرید و خصوص در رقابت های حذفی باعث شد اهالی فوتبال در فرانسه همگی در انتظار حضور این سرمربی روی نیمکت تیم ملی باشند. تیم مطمول پاریس سن ژرمن نیز علاقمند به همکاری با زیدان است، اما این سرمربی فرانسوی هدف آینده خود را مشخص کرده و احتمالاً در اواخر سال 2022 با فدراسیون فوتبال فرانسه برای هدایت این تیم به توافق خواهد رسید. این در حالی است که برخی تصور میکنند دوران درخشش دشان در فرانسه همین حالا نیز تمام شده و بهتر از زیدان هدایت این نسل طلایی را بر عهده بگیرد. در اواسط فصل گذشته رقابت‌های لالیگا بود که آنسو فاتی ستاره جوان بارسا در دیدار مقابل ریال بتیس دچار مصدومیت شد و تا کنون نتوانسته جواز حضور در ترکیب تیمش را پیدا کند.
وایسته هفته پیش پس از ماه دوری تمرینات انفرادی را آغاز کرد، اما تاکنون نتوانست در تمرینات گروهی بارسا شرکت کند. فاتی که با تازگی وارث شماره ارزشمند ده بارسا که سالها بر تن میسی بود شده است، با گفته روزنامه موندو دیپورتیو دو یا سه هفته دیگر نیاز به ریکاوری دارد تا بتواند به فرم مناسب خود برسد. با گفته این منبع خبری، پس از 15 روز فاتی میتواند با آمادگی بدنی مناسب در تمرینات گروهی بارسا شرکت کند. این در حالی است که تیم سهی بارسلونا به خاطر تشدید مصدومیت به او اجازه حضور در تمرینات گروهی را ندادند و باشگاه نیز عجله‌ای برای استفاده از این ستاره جوان و آینه‌دارش ندارد. موندو همچنین در آخر این گزارش گفته، اگویرو نیز در پایان ماه اکتبر آماده بازی برای بارسا می شود. با نقل از اسپورت، آنتوان گریزمان یکی از گرانترین خریدهای تاریخ باشگاه بارسا است. این بازیکن فرانسوی نتوانست انتظارات را در رابیناری ها برآورده کند. او در 102 بازی که برای بارسا به میدان رفت 35 گل به ثمر رساند و 7 پاس گل داد. گریزمان در نهایت از بارسا جدا شد و به اتلتیکو مادرید بازگشت. لاپورتا درباره جدایی گریزمان گفت، او نهایت تلاش خود را برای درخشش در بارسا انجام داد، اما این واقعیت بود که سبک بازی او متناسب با تیم ما نبود و در نهایت هم جدا شد. او ادامه داد، گریزمان بازیکن خوب است، اما همه میدانند که انتظارات را در تیم ما برآورده نکرد. او شخصیت مثبت و خوب داشت و من در پیام برای او در تیم جدیدش آرزوی موفقیت کردم. او گل قهرمانی ما را در جام حذفی به ثمر رساند. گریزمان میتواند بهتر از این در بارسا کار کند. تیمو ورنر هرچند که در مقابل آیسلند در مرحله راهیابی به جام جهانی برای آلمان گلزنی کرد، اما با از دست دادن موقعیت دروازه خالی برای یک بار دیگر در شبکه‌های اجتماعی مورد توجه قرار گرفت. تیم هانسی فلیک 5 تا از 6 بازی خود را در مرحله گروهی برده است و با لطف گل‌های گنابری، رودریگر، سانی و ورنر توانست در مقابل آیسلند پیروز شود و صدرنشینی خود را تثبیت کند. آلمانی‌ها در آیسلند تیم غالب میدان بودند، اما می‌توانستند گل‌های بیشتر بزنند چرا که مهاجم چلسی فرصت طلایی برای گلزنی را در مقابل دروازه خالی از دست داد. ورنر با وجود شروع ضعیف در این بازی در دقیقه 86 روی پاس کای هاورت توانست گلزنی کند. تیمو در هر سه بازی ملی آلمان 90 دقیقه بازی کرد که به نظر می‌رسد فلیک از او راضی است. سرمربی تیم ملی آلمان در موردش گفت، تیمو در مسیر درست قرار دارد و با قدرت کارش را انجام می‌دهد و در همه بازی‌ها گل زده است و می‌توان گفت در مسیر درست قرار دارد. فلیک درباره بازی مقابل آیسلند هم صحبت کرد. با آیسلند تبریک می‌گویم. آنها صورت خوب در بازی خود داشتند و به این روند می‌توانند پیشرفت خوب داشته باشند. ما گام به پیش برداشتیم. هنوز 100% آماده نیستیم، اما قطعا جای زیاد برای پیشرفت داریم. سپاسگزارم از همراهیتان. در پناه خداوند بزرگ باشید.